امروز 29 اپریل سال 2025 دهه وشات آثار خانه شیخ محمد تبریزیان شمس‌الدین این کتاب ها شما شمس تبریزی نورعلی نورزاد نویسندگی خواهیم کتاب که اینجا هست من در دهات یک موزه کردگی خانه موزه چون که تاریخ ندانسته پیش رفتن مشکل تر است من بینید همه کتاب های تاریخی در اینجا هست سنگ های مثلا آسیا پیشتر از این سنگ ها سر کرده آسیا هم ساختگی هستن من سنگ از نوشتگاتی مرزا بابر از استاد نه سنگ چی؟ نوشتگاتی مرزا بابر مرزا بابر این اگزا گفتگی خود این بزرگوار باز همون دوره های خود زیارت مرزا بابر نگهداری کرده میشه تو آغاز را زمین سرخانه و دوباره جابجا کنه این کوزه ها ظرف های ایستاده شده که اینجا کتاب های پرزیدنت این خاطره ها جناب عالی 2 مراتب آمده بودم اینجا یک مرتبه سال 2010 همه که یک مراتب شده شویش با های خودتون معرفی کنید فامیل نامتون گفت زنید من کشف حق نظر متولد زیارتگاه مولانا محمد شمس‌الدین امامگاه تبریزی چند سال باز کار کردید اینجا؟ بعد خدا رحمت پدر 6 سال است 6 سال باز توریست ها اینجا بسیار میان سیاه ها سیاه ها کدام کشور ها بسیار میبینن سالهای گذشته از فرانسه اومدن از امریکا اومدن از گرمانیا اومدن اینجا جای خوب برای توریست ها جای هست در این قشلاقا بچه‌ها هستن مهمانخانه هست مهمانخانه هستن برای چند نفر برای 3 خانه تخمین فکر اگر 2 نفری باشه 6 نفر یا 6 نفری میخواد باشه یا زیادتر هم تشکر برای کار سلامت باشید 3 ساله شوید